خب براره اینی میسم الله کس در روغن زده رای بچه عمله کن دیگه بسم الله که السلام علیکم براره امید مونم که تمام شما خوب و تیار تندرست و صحتمند باشین دیگه ولی نی توخ کنه اینالی موی بخیر رایی یک نانی شاو والا هم شاو برنامه است دیگه بچه میخوایم بچه اسلام آباد والا ریم شاو یک ریزه نان بید از خاطر چی که پیشنه دفعه تا کشتار که رفت آمد اینا گفتونه این نمیتونه اگه تنیست پس مویر نان میدی دیگه امشاو نانم زوسته تا سر کوتل یا پس کوتل همون جگه کسته بخیر موری میشی نان مانه تیار کده باز واپس تامش نی گبی مزهیه گفته از نفر مزه که باید یه که مو یک دانه مرغی زنده رو گرفته و میخوای سوجی کنی دیگه ورم که یاد نداره باری سیل کنی که امشاو مویتنی یا نه کبیر خود تو گذاره یک دفعه بگی کو موری او کوخ تمام منگرنه تو بله کو هستی چیز کار موری کو کمپینگ کدو موری شاباش کمپینگ کدو موری بچه ها کسته بلده تو دیل رایی کده ده نه الله خو امشاو باز کسته باری واپس که مادی بازو گو گب بگی بیا باری جلدی جلدی باری پیش از یک تاریخ شنه سری کور سر کنی वो तरफ न रे यार गुजामोरी तो ये तरफ वर ये तरफ सालार हम इमरोज अंदर सरदार सालार कदज़मो वाह वाह इंशाव इम कैसा मज़े आतिश रमिग्रा है ना इंशाव एक नफर इजाफा शुदा द ग्रुप अज़मो ग्रुपे शुमो सबर नामी ग्रुप शुमोरची बेलुम एडवेंचर ना डेंजरस एडवेंचर ग्रुप خویم شاو که سمو بچه اسلام آباد والا را چرک پیشنه دفعه خوب کرافت گامادک ام شاو ایرنان میدی دا خوشی پیشنه چی چطوره اوکی خو امروز سستی نک دیگه امروز چرا سست مشنی تست از بالچو باز فیکس 8 بجه ما در سر کوتل رسیدیم 8 بجه نه 8 که خدا خشن بود براره یعنی ویو را توخین اول یعنی ویو مریاباد از بعد ما شماره کسته اینجی بچار نشاندم سردار سالار ماشاءالله کسته این کماندو دیگه کسته افسر سلام دوستا چطورین خوبین جان من چم جوره یه ماده کوتل شاونان چمینج مخری دیگه خو یعنی چی کسته کبیر بچه اسلام آباد در اینج کوما دادی اینج نان مخری از چیزانی کمپینگ نی خب باز از غر است سالار پس کو بچه ما
دیگه از غر است امشاوک است بازینی چی است این طرف تو کو باشه نام تو چیه میسم هزاره میسم تمار چه خوبصورت ویو است زبردست چهار چه داخ کو و مو چهار چه داخ کن همه چهار چه ازگیر کبیر بگر زوی تدستای خو خو بچه اسلام آباد آمده در میدان خو بچه اسلام آباد نیم شاو اینجی برادر کسته ده اوم دایی یخی انده کسته کمپینگ کده اول کسته ویو را تو نشان بدم شما اول ویو را نشان میدم بعد از بچه اسلام آباد نشان میدم که بچه اسلام آباد در کجا آمده کمپینگ کدو تو اخن کبیر تو در کجا آمده خو کمپینگ کدو آمده اینال دیگه یک شیرچای باید شونه نه تو شیرچای خوش داری؟ راست بگی خو شیرچای هم خوش داره گوشت مرغ رم که ثابت دورده بلدیزی میشاو مرغ را کسته مو برادر اینجا سوجی کدنی و یادم که نداره سیل کنی بایر اینجا تو کن درون مرا درون کی شیشته اوی سردار سالار شیشته سالار شیشته میسم شیشته افساره هلو سالار کبیر الله چی کار میکنی تو؟ گوشت نشو بده گوشت را. کم دور بگه. آموده؟ تورچه دمونی کرد. شاو کسته د افتخاری بچه اسلام آباد کسته امیر بچه کسته یک دنه مرغ آورده زنده امیر میخایی بلدیزی کسته سجی کنی اونم توش اینال تو اخیم کشی رقم سجی مختم نه مردگاه از خود تو که این گوشت مرغ کچایه آواز انظر کم تاک کد بغل چی از بالنا طرف آن و کبیر دخالیم زوی امی مرغ بچه امسایه خورخونه ورده توخکن و باشه مرغ را تو امروز ورده خبر ندارم و زوی میسم مرغ را از کجا ورده خو از امسایه خونه ورده تو یا امشاو مو بخیر کسته و گو مرغ کسته چی مونی یا سجی جورنی یا رو گو چیز دیگه زو گو چیز دیگه جور میشه نه مرغ تو خو اینا لینار منی کورش درون مونی فهمیده نه انت مزن بخوش اوه چون بیختی به تو چون مانده This work on short this day. It's gonna make this up.
مزه داره گیره توخ کده مزه داد تو را بس کمی طور مزه داد بس بچه دیگه در قصهش نشو مورم مزه میده تو این حال توخ که ما ارسز جور نه ارساشم نالگی پس کو بچه والا لیمبو میخورم نخر لیمبو توخ لنگایش در زمین نلگه بس تو کتایی واه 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 ویدیو کبیرالله چطوره؟ بعد مزه میده؟ آن لالای پورا باید خالی اون نه خب مو تمام مو باید مزه میده چی؟ آسمان نت لالای آن جاگاش هم کنید خب باید رو گوشی زدی نال کوک کنی کوک کنی؟ کوک کول درینک کنی؟ میته میره دیگه بلی چی؟ ذره دیگه چی میگه باز اگر چی شد این طرف شد باز این کم برابر نیست تقسیمش نشد باز این جای گوشت میاد بابا دیگه جای آتیشی بود ها جای آتیش جور کنی تاور خوبی کن باشه ایرا من جبال فلان يلا چای بغل چارج کنه این قدر صحیح دیگه یا اینی قصد دیگه بلند کنی بس لاله در نخره بس اون نصدقش ما سنگ بیرون یک دو دانه سنگ آوار بیرون قصی اینی قدر بلند باشه نه باز در نخره اگر چی شد در مخره خب خوب بگسته ها ما گوچی انداختی چیزه خاشتاق ونیجی مانداختی بس کو پورا خاشتاق کو منه اشی بس کو برکو یه چی دیگه زوی پورا خاشتاق کو منه اشی نیا ماشاءالله تا چه جای ششتن بچه اسلام آباد اوگو قصه کنو امشب اوگو قصه کنو چیز لالای کو اومد یک روز مرا شیر خوردک ما واپس زنده شدم اگه به کومایی کو اساتی چیز مایی او تاکی فیت شونه آی فیت مشنه واه واه چی یک چای چی یک آتیشه این چای از نار توخ توی آتیش از نار توخ این نظاره را شما توخ کن شما ردانم خدایشون خدایشون بگین که نه تا کجا برادر اینجوای خشمویه اینجوای خز بچه چی است اسلام آباد این تو کوچه خب سالار رسیل کو ماشاءالله چای رسیل کو واه چای شیر چای اون دهی چه میزنم واه واه میسم الله کس در روغن زده رایه بس کو چیکار دی روغن ده چیکار دی روزی چیکار نمخره نه چکر داد چیکار لگ پیس بس مام سواشم دیم زخ داشتن گین تا پختاش نه تا خب تمام جایش روغن کوی کو آله آلوش نشون آلوار برادر پای خوگی کدن بچه نه آلوار تو توخ خانه شاباد خب روغن زده برتم لولای باچه ما اینوری تو دیدم لولای باچه اینوری تو دیدم خب براره اینی کستا چی از مو بخیر اینا دیگه در آخری مرحله رسیده جور شده ما میخوایم یک دفعه که این مزه کنه چطور جور شده مزه کن اردی شما یک دفعه مزه کن کچه پیس بگر واه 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 چطور بود فل مزه آمده لاله
تو مزه کزای چطوره مزداره مزدارم ده اسپایسیه یا مت چیه نورماله اسپایسیه خب اینی آلوار توخین براره آلوار توخین او یار آلو تایپای کردی او خراب کردی یار چی اون چیز معلوم میشه اون نارد کجا شد اون چند وانی مالچا بر چطوره گوت گوته کالا مالا از تو از روغن زدنی کالا از خدا از در توخین چی حال شده والله عليك قلت ما ادري متى على بعيد ايش ده غزدو از بس کلو روغن زده تمام روغن رو ولی کالا شفا کرده بخرن بکی بچیم کیف کنه بخرن نان مو تیار شده دیگه یعنی ترکیب بگیرم کم امی چیشی معلومش نخو نان مو تیار شده ونه بخیر لیگ پیس هم ماد دیگه لیگ پیس کجایه یه پورا زنده مرغ را ورده ها ماشاءالله آها واه سیل کن براره باز نگین که دا کو نموشنه قداتیش مویر جور کده بچه حمله کن دیگه بسم الله که يلا يلا ماشاءالله بچه اسلام آباد بگی چطور مزه میده توریم شاو خوب مزه میده لاله خب نمشي باي دامار پایش رو منطق دیگه بخل بچه وا چی یه مگه پر چی خوب پخته شدن والله واقعی بسیار خوب پخته نرم شده مزه کنی خب برای کستا برنامه شد ختم نانمان خوردی دیگه اینال بخیر رایی طرفتا و 11 بجه شام کستا دیگه بخیر بوری تا خانه برسی و اگر امید بنی که ویدیو خوش آمده باشه مثل همیشه وری ویدیو خوش آمده لایک سابسکرایب کنین از یاد چون نره کبیر الله وشتو بگی باشه اسلام آباد گوشت بگی تواریخ چیز بگی لاله تو امی کو مای موری مردم دلمیل رای کنه بلده تو آن لاله چند نه 5 دانه لاله خو این دفعه 5 دانه بلده دل رای کن اینا خشتک نخوره بسیار کس ماشاءالله مهنت مونه در ماما کوی اینا مورد خشتک نمیده